میگه من نمیخواهم ماننده، مثلا دیدیم مردم میگم مثلا تو مال من باشه یه خونه به اسمت میزنم، یه ماشین، هر چی، هواپیما، جزیره. میگه من نمیخواهم مانند کودکان با تو بازی کنم و بگویم ماهی ها و کشتی ها و دریاها مال تو و تو مال من. نه بدین سان، من میخواهم برای هر تار مویت یک شعر بسازم و تو زیر باران شعر من باشی. و اگر روزی چنین مردی رو پیدا کردی با او برو، مطمئن باش من آزرده نمیشوم، چرا که تو دیگر متعلق به آن مرد هم نیستی، تو متعلق به شعر شدی. اعتراف میکنم تو را خسته کردم، تو استحقاق یک مرخصی طولانی داری تا با آن اعصاب سوختت را ترمیم کنی. اما به کجا می روی؟ به دل من. میترسم به دریا روی و غرق شوی. به موهای من میترسم به جنگل روی و گرگان تو را بدرند. اعتراف میکنم تو را خسته کردم. آیا میتوانی یک سال دیگر حرفهای متناقض مرا که هزاران تن دینامیت در آنها کار گذاشته شده است تحمل کنی؟ ای مردی که الفبای عشق را به من آموختی، از الف تا ی دوستت دارم.